یه کتاب هست که هیچ کس هنوز نتونسته بخونتش. اسمش دست نوشته ووینیچه. حدود 600 سال قدمت داره و پر از تصویرهای عجیب از گیاه‌ها، صورتهای فلکی و زبونی که وجود خارجی نداره. هیچ زبانی بهش نمیخوره، حتی هوش مصنوعی هم نتونسته رمزگشاییش کنه. بعضیا میگن کار یه نابغه بوده، بعضیا هم میگن از دنیای دیگه ای اومده. تو چی فکر میکنی؟ یه شوخی از قرون وسطا بوده یا پیام از یه تمدن گم شده؟